بهرام، بهرام، این پسر 500 میلیون از شاهرخ گرفته که برنده باشه، میخواد 1 میلیارد از من بگیره که بازنده باشه. 1 میلیارد؟ آره. و تو هم قرار گذاشتی که این پولو جور کنی؟ بهش گفتم از کجا مطمئنی که میتونی بوکسور منو بزنی؟ گفت میتونی ریسک کنی و تا فردا شب و مسابقه صبر کنی. شاید باختم. با این حساب این پسر مطمئنه که مسابقه رو برنده است. تو چی؟ مطمئنی؟ میشناسمت. اهل ریسک نیستی. هر جور شده این پولو براش جور میکنی. ببینم، باش قرار گذاشتی که پولو بهش برسونی؟ همین امشب پولو میخواد. پس با این حساب امشب برمیگرده باشگاهت. آره. امشب تو پای میز با نمیستی. میخوای روی یکی دیگه پول بذاری؟ قمار کلونه. تو هم که 1 هفته است رو باختی. حواست هم که نیست آقا بهرام. آقا بهرام، پول علف خرس نیست. بله، حمید خان، پول علف خرس نیست. ولی نمیدونم چرا تا چند وقت پیش که بابام سوار خر شیطون نشده بود و پول تو جیبم اوورت بود و برای شما خرج میکردم علف خرس بود. قمار باخت نزدیک به من. نق زدن بر نمیداره. تو قد 18 تا آدم نشه ای. آفتو به خرج لحیمی. یعنی شدی. مواد مغزتو پوک کرده. زور فکر کردن هم نداری. فقط یه چیز ازت باقی مونده. اونم این که پسر عبادی. اما هیچ کدوم از استعدادای اونو نداری. اون بلده چجوری به وقتش عقب نشینی کنه. تو اینم یاد نگرفتی. 1 هفته 100 میلیون باختی، بازم داری بازی میکنی. باختن توی نشگی همونقدر برام بی‌تفاوته که بردم بود. 100 میلیون باختم؟ تونیشم دادم. دیدی که چک کشیدم. ده گندش در میومد اگه وکیل نیومده بود. راست میگه حمید، استعداد بابامو ندارم. دستام میلرزه. به قول شما افتاد به خرج لحیمه، نه؟ اما یه استعداد خوب دارم. اونم چغلی کردن به بابامه. این که بهش بگم اولین کسی که به مواد داد و گفتش مواد آخر زندگیه، آخر آرامشه، همین آقا حمید بود. به خصوص این که بدونه آقا حمیدی که این حرفا رو میزد خودش حتی سیگارم نمیکشه. یعنی چی؟ یعنی این که میخواسته پسرش رو خراب کنه. وایسا، من نمیتونم بیرون گود بشینم و نگاه کنم. باید امشب بازی کنم. من کرم این بازی رو دارم. تو اونشم امشب تو میدی. تاها، تاها. چیه؟ مال رسوله، تو بیمارستان جا گذاشته بود. دل بکن ازش. این رسول نه ارزش فکر کردن داره نه ارزش دیدن. اگه از دل من میگی، خب دل منه دیگه. تو واسه دل من تصمیم نگیر. من میگم غیرت داشته باش. انقدر دنبالش ندو. دیشبم بهش گفتم که میخوای نباشی.
گفتم دیگه نمیخوایم. همه اینا رو بهش گفتم، یه چکم خوابوندم در گوشش. تو چی کار کردی؟ تو چه غلطی کردی؟ این چه طرز حرف زدنه؟ قد برادر بودنت دخالت کن. برادر تو زندگی خواهر، تو زندگی زن و شوهر، یعنی نصیحت نبیشتر. تو اصلا خودت میدونی چی میخوای؟ یه روز اینوری هستی یه روز اونوری. من میگم لاقل خودت تکلیف خودتو با خود روشن کن. تکلیف من روشن میشه، فقط نمیخوام تو تکلیف واسه من روشن کنی. تکلیف تو تا یه جایی به خودت مربوطه. ایه جایی دیگه پای غیرت یه برادر به میاد و حرفای مردونه که نه جنسشو میشناسی نه رنگشو میدونی. رسوله جوابشو نده. الو. الو فواز، سلام. خوبی؟ دیگه چه فرقی میکنه؟ دلم خیلی برات تنگ شده. پیش خودم فکر میکردم چی میشد فازه، به هیچی فکر نمیکرد جز اینکه بیاد من ببینمش. آره میشد، میشد به شرطی که این فکر مثل مور و ملخ مغز منو نمیخورد. یعنی نمیخوای بیای ببینمت؟ تو بودی چی کار میکردی؟ میومدی؟ تو اصلا حواست به این روزا هست؟ این روزا زیاد تصمیم گیرنده نیستم واسه خودم. همه چی جوری میچرخه که به نفع همه هست الا من. حتما به نفع منم هست. اگه بدون این روزا چقدر لازمت دارم. پس الان از اون لحظاته؟ آره. اون روزایی که من لازمت داشتم تا با چهار کلمه حرفت. روزایی که خیلی هم ازش نگذشته ها. دو روز، یه ساعت که باشی و یه کاری بکنی که کنایه های دوست و دشمن دست از سر من برداره. بازم خودت؟ نه رسول، حساب تو پیش من خیلی سنگین شده. یه هوی هر دو خوابتون بود. خیلی سال سر خاک زری هم خیبر نرفتیم نه؟ یاد اون کردی؟ اونم خیره از این دنیا ندید طفل معصومم. تو آقا جون خوشبخت بودی، با هم بودیم، تو همه چی. کمتر میشد صداتون بره بالا. دو تا پسر، یه دختر. هرچی فکر میکنم میبینم ما شرایط خوشبخت شدن رو داشتیم. پس چرا اینجوری شد؟ رحیم اونجوری، رسول اینجوری. منم که بدبختی از زندگیم داره میره بالا. مریم جا یکم آب میوه بخور. کم کم داشتم به بچه دار نشدنم عادت میکردم. چرا خود رحمتش نصف نیمه برام میفرسته؟ صلاح و رحمت خدا هم وزنن. اگه قراره که مورچه بتونه راه بره باید بره. اگه بچه تو نباید به سرانجام برسه نباید برسه. حالا صلاح خدا واسه من کجکی شده. عقلتو از دست دادی.
نفس و زبونت هم دست شدن. ببین مادر، تو بد حالید یه چیزی نگو که بعد از اینکه حالت خوب شد پسش بر نیایی. بوسه نخور مریم، من و برادرت هستیم، تکلیف تو و سعیدو مشخص میکنیم. شما برادرم، پس خودم کجای زندگیم باید تکلیفم رو روشن کنم؟ بازم دیگران. من و برادرت دیگران نیستیم، من مادرتم. اون موقع که 17 سالم بود و فرستادینم خونه بخت، اون موقع هم مادرم بودی نه؟ گفتم سنش، قیافش، قدش، گفتی عقلت نمیرسه. منم گفتم خب حتما عقلم نمیرسه دیگه. تو سعید دوست داری؟ آره، به خودم یاد دادم که دوستش داشته باشم. روزی 10 بار گفتم حواست باشه، باید دوستش داشته باشی. حواست باشه خونه و کفن سفید، چادر سفید. گفتم حواست باشه به آبرو، به بختت، به اقبالت. طلاق عیبه؟ آره، لاغل واسه ما. مریم نه، نه، این دفعه دیگه خودم میخوام حرف بزنم، خودم میخوام تصمیم بگیرم، خودم میخوام عمل کنم. بیست و دو احمد، بگو احمد بگوش. سه تا مامور در باشگاه اومدن بیرون، سوار ماشین شدن. مامور پلیس؟ از کی تا حالا؟ والا قربان، من حقیقتش به اندازه یه ساندویچ خریدن نبودم. نبودی؟ چرا ترک پست کردی؟ ببین کیانو از کجا؟ حوزه 141 خیابون درختی. 22 دستور چیه؟ در موقعیت خودتون مستقر باشین. یا تداخل احمقانه. خیلی برام عزیزی که اینجا واسه خودت میری میای بی هماهنگی. اومدن و رفتن اینجا منت نداره که میذاری، خطر داره. اگه یکی از این آدمات مثلا اون باقیونه یکی از آدمای عباد باشه، اگه به گوش عباد برسه که من اینجا میام و میرم، بالاخره یه روز باید از شر عباد خلاص شی، واسه یکی دیگه کار کنی. مثلا برای تو؟ نه، تو اگه میتونی به عباد خیانت کنی پس چرا به من نکنی؟ از شماره چه خبر؟ اومدم پولشو بگیرم و بذارم تو جیبم. اگه اومدی پولو بذاری جیبت، پس باید شمارم تو اون یکی جیبت باشه. امشب شماره رو برات گیر میارم، اما من عادت دارم قبل از انجام کار پولمو بگیرم. عادت بدی.
میدونم. تو گفتی که این شماره اینقدر برات میارزه که حاضری بابتش دلار بدی، اما نگفتی چقدر. خودم بهت میگم. پس به عبارتی هر عدد اون شماره تلفن 20,000 دلار. زیاد نیست؟ یه وقتایی فهمیدن پی بردن، مخصوصا تو سن و سال من و تو، بیشتر از پول میارزه. من مطمئنم اون شماره به هیچ درد تو نمیخوره و مطمئنم که تو آدم علکی نیستی. من از خیلی این پول میگذرم، فقط به من بگو اون شماره رو برای چی میخوای. هر عدد 20,000 دلار بدک نیست. چه که قبول میکنی؟ آقا به سلامت. به سلام. قربون است آقای علی. سلام. سلام. گرمه؟ چیه نشه ای؟ داره میپره اومدی سراغ من؟ میدونی من و مریم، من و مریم بحثمون شده. میدونم خبر زور و بازو تو فامیل پیچیده. بچت مرد. بهتر بابای عملی که دیده نداره. چی میخوای؟ خماری؟ بیپولی؟ چی کشیده دت به من؟ الان مزنده چنده؟ چی میزنی؟ از این جدید مدیده میزنی؟ کرک؟ شیشه؟ چقدر بدم کار خماریت را بیفته؟ میدونی چرا بهت پول میدم؟ برای اینکه بری ننشه کنی، برای اینکه بری تا آخرش، بری به چسی به دیوار، به کثافت، به بی‌آبرویی. بعدش که ترک کردی، بعدش که برگشتی، میشه من. منی که هنوز نگاهی پشت سرم نامطمئنه، هنوز حرفم و نگاهم خریدار نداره، هنوزم پشت رسولم. خب بچه خوشتی به محله با وقاره. اینا که هیچ کدوم گیرم نیومد. هیچ تازه عملی هم شدم. یا این تنها راهیه که آخرش همین اولشه. بله آبرزویی. بله. شناختید؟ بله. دو تا پلیس اینجا بودن. پلیس؟ بله. پلیس. خب خیلی خوب. باشه باشه متشکرم. تداخلی در کار نبوده، اصلا اکیبی از طرف این کلانتری اعزام نشده، وجود خارجی نداره. الو سرگرد. سلام. سلام. دیشب پیش حمید بودم، حمید و بهرام. باید حضوری ببینم یه اتفاقاتی افتاده یا این که داره میفته.
اتفاق؟ سلام. سلام. بشین. یه چای بیار. چه خبر؟ عباد خونه است؟ تو اتاق کارشون. بفهمید. قربان، وکیل اینجاست. بگو بیاد بالا. بله. I will choose one of six person according to my term. I have my study in this recorded by tomorrow. Awards will be elated. Yes, I am ready to receive the shipment. Evad, alo, alo. پسر جون، تو محرم منی. من بدون روسری جلوی تو بشینم اون وقت با من غریبی میکنی؟ وقتی میگن شما توی اتاقی یعنی داری با تلفن صحبت میکنی، یعنی نمیشه مزاحمت شد. اگه تکنولوژی اینه که هی قطع و وصل بشه، من همون کبوتر نامه برو ترجیح. خب بگو ببینم کجای قانون به ضرر ماست که اومدی سراغ من؟ تقریبا همه جاش. اصولا قانون آدمایی مثل من و تو رو دوست نداره. مهم نیست، چون کسی که اون بر خطه فعلا من دوست داره. The same way that we all discuss about it. Okay. As well, I think. Have a good day. Okay, goodbye. این کتابای انگلیسی در سفر دیدی؟ خیلی کار را اندازه. به اندازه ای که مثلا در یه جایی که تو خارج بگی که تاکسی میخوام یا یه پاکت سیگار بهم بدی. دیدم. خب چی شده؟ این شماره حساب مشترک شما و من اسمیته. اینم شماره رمزی که نوشتم. یه چیز دیگه، پلیس رفته سالن بوکس، سالن برگزاری مسابقه. قربان قضیه اونجا لو رفته. مدیر سالن تونسته با رشوه سرته قضیه رو هم بیاره، اما اونجا برای برگزاری مسابقه فردا شب امن نیست. قربان میشه بیاد دم در؟ خفه شو برو بعد. پلیس دم دره. در مورد آقا بهرام قربان. بهرام موسیقی
سرکار جون، صحبت 20 میلیون پوله، یه قرون دوزارم که نیست. من ازش نمیگذارم، پولم میخوام. یه شماره رمز رو میزتونه که 1 میلیون دلار میارزه. نمیخواستم اینجا رو ول کنم وقتی شما نیستی. مگه کسی میتونه بدون اجازه من وارد خونم بشه؟ چی میخواد این گشته گدا با اون چک 20 میلیونیش در خونه من؟ بهرام واقعا دیگه شورش رو در آورده. خیلی خوب، برو پایین گندش حل کن همین الان. باشه، ولی شما اینجا باشید. یعنی اونا پلیس نبودن؟ نه. از کی بودن؟ نمیدونم. این که چی هم گفتن اونم نمیدونم. چرا صاحب اون سالن رو دستگیر نکردی؟ نمیخوام شلوغ شه. اگه اونا بفهمن که ما اونا رو تحت نظر داریم اون وقت ممکنه. حالا چی میشه؟ باید بیشتر مراقب باشیم. احتمال داره جای مسابقه عوض شه. احتمالش هستم که نشه. فعلا باید صبر کنیم و دندون قروچه. حمید گفت که امشب برم خونهش. ببین توی یه سر باید داری خونه عباد. میخوام توی خونهش چند تا میکروفون کار بذاری، توی تلفن خونهش، تو آشپزخونه، تو اتاق کارش. میدونم دست بالمون زیاد باز نیست. تو باید با پسرش بریزی روی هم، بلکه بتونی زیر زبونشو بکشی. البته بعید میدونم که اون چیزی بدونه. اونا از ما جلوترن. نه نیستم، چون ما مثل سایه دنبالشونیم و اونا نمیدونن. پس نیستم. فقط میمونه تاریخ و روز تحویل اون محموله. به معنی که محموله برسه اون وقت دونه دونهشون از سوراخاشون میکشیم بیرون. نمیدونم این چیزی که میخوام بهت بگم اعتماد به نفست بالا میبره یا پایین میاره، ولی ما همه امیدمون به توه. اون داشبورد باز کن، میکروفون آمد. با خودش بیشتر از همه قهره، لب به آبم نمیزنه. جدی جدی دارم دلخور میشم از زندگی. شما اگه کاسه صبرتون لبریز بشه وای به حال ما و پیمونم. اونها چخانم بعد از ظهر اومده بود اینجا رسول، سر به زیر و یوشکی با مریم عشق میریخ تا خوابش برد. نمیدونم این پسر آب و دونه داره یا نداره. چند وقت همه دارن به هم میگن طلاق بگیر. اونایی که تو گوشت میخونن یا زن نیستن غرور. یا رسول غرور منم هست.
وقتی میشنوم تاهایی که یه رسول میگفت 10 تا رسول از دهنش میفته زده تو گوشش. نشنوم فایزه، حواستو جمع کن. به خانداداشت بگو تو گوش پسری که زدی بزرگتر داره، اگه خطایی بکنه من خودم گوششو میپیچونم همونطور که این کارو کردم. اگه بخوان یه محل جمع شن گوش پسر منو بپیچونن با من طرفن. آقا فروتن بیشتر از ما از رسول خبر داره، برین سر وقتش حاج خانم. مریم رنگت پریده. آره پریده. چیه؟ دنبال عشقی؟ دیر اومدی خشک شد. من دنبال یه لبخندم، از مریمی که هممون میشناسیمش. یه دلیل بیار تا به یه لبخند بیارزه، اون وقت من لبم به خنده باشه. دلیلی نیست نه؟ بشینم اینجا. فایزه شما چطوری حاج خانم؟ سلام آقای فروتن. فائزه میگفت که شما بیشتر از اون که همسرشه از اون بیشتر خبر دارین. هر کس غیر از شما بود از بخت خودم گله میکردم که چطور یه غریبه بیشتر از من مادر از پسرش خبر داره. ولی شما که غریبه نیستین، شما مربیشی جای پدرشی. اگه میگم پدر علکی نیست، تعارف نیست، باز خدا پدر شما رو بیامرزه که تو این دوران این شکلی دورو برش بودین، تنهاش نذاشتین، لااقل تو گوشش نزدین. خدا رستگان شما رو بیامرزه. چه خانم کی زده تو گوش رسول؟ حالا این که کی زده تو گوش رسول باشه بعدن، یا این چکی که بچه من خورده رو حق بوده یا نه اونم به وقتش. فقط آقای فروتن میخوام بدونم رسول راهش خیره یا شر. خانم خودتون اذیت نکنید، تو این راه نرید. رسول میگین چی کار کنم؟ الان نامزدش تو خونه دخترم نشسته تا من براش خبر ببرم. حرف طلاقو میزنه، یعنی تو کلش کردن. بعضی وقتها حرف نزدن بهتر از حرف زدنه. الان هم از اون وقت هست، از اون وقت ها که خدا هم دوست ندارادم حرف زنه. ولی این دهن بیستاب مردم باز میکردم و لا اله الا الله. حاج خانم خبری نیست؟ خبری نیست؟ چه سینه زنی اینجا امشب؟ سه
این زنی تو هیئت بود، چیکار داری؟ اگه حرفایی که آقای فروتن میزنه درست باشه، جواب اون چک که تو گوشی رسول زدی چطور میخوای بدی؟ ببخشید ناز خانم، شما منو ببخشید آقای فروتن. میدونین این آقای فروتن ما مثل ماسبندی میمونه که همش داده ماست خودشو میزنه. گوش نکن ناز خانم، رسول رو راست نیست، نه با خدا نه با بنده خدا، همه چی جلو چشمه معلومه. دست خواهرمو میگیرم و از زندگی رسول میبرم بیرون.